دوستان سلام. یکی از دلایل شایع روغنریزی در قسمت موتور خودرو در خودروی پراید واشر درب سوپاپ اون هستش و همچنین اطراف کپی در واقع سنسور میل سوپاپ، اون قسمت کورکنی که روی میل سوپاپ قرار داره. این خودرو به ما مراجعه کرده با همچین ایرادی. میخوایم با هم دیگه توی ویدیو این ایراد رو برطرف کنیم و تجربی باشه برای اونایی که خودرو دارن. خب دوستان، اگه دقت کنید در این خودرو در این قسمت ها روغنریزی فوق العاده شدیدی وجود داره. ببینید که گرد و خاک هم به خودش جذب کرده. همچنین در این قسمت پایین هم مقدار زیادی روغن میمونه. اون هم دلیلش واشر درب سوپاپ و در واقع اطراف کورکن میل سوپاپ هستش. من این قطعات رو باز میکنم و شما مشاهده کنید ببینید چجوری هستش. مراحل خودتون میبینید و در خلال باز کردن اگر نکته‌ای بود من خدمتتون عرض کنم. قبل از اینکه شروع به باز کردن کنم یک بار مراحل قشنگ توضیح میدم و شما فقط ببینید. ما اول سیم گاز در میاریم، جنت‌های هواکش در میاریم، دریچه گاز همینطور، کوئل ها رو باید در بیاریم از پای کوئل به خاطری که اون کپی می‌خوایم در بیاریم. پیچ های دریب قالپاق و اطراف اون قرار داره رو در میاریم. یه پیچ اینجا مهار کردن قاب تصمیب درب سوپاپ باید اونم باز کنیم تا برسیم به واشر درب سوپاپ. بعدش هم اون پای کوئل هم که در آوردیم در واقع کپی با همون میتونیم در بیاریم. خب حالا کوئل در میاریم. خب وقتی پایه کوئل در آوردیم این قسمت میبینید کورکن میل سوپاپ هستش. به راحتی این در میاد ولی با احتیاط باید درش بیارید که دچار شکستگی نشه. مقداری از نشتی که میبینید اینجا هم به خاطر همین 4 6 8 10 تا پیچ روی درب سوپاپ میخوره که مورد در پیچ بوکس در میخوره. یه دونه هم در واقع این قسمت اینجا که قاب تصمیه رو وصل کرده به درب سوپاپ اونم در میخوره با آچار در. اینا من قبلا شل کردم و فقط الان درشون میارم. خب این تقریبا آماده است و ما اینو بلند قسمت عمده‌ای از نشتی از این قسمت بیرون و این بوشه و این قسمت ها مشاهده میکنید. در ادامه این درب سوپاپ رو شستشو میدیم. در واقع محل نشستن درب سوپاپ رو تمیز میکنیم. واشر درب سوپاپ هم عوض میشه. این واشر این در واقع کورکن میل سوپاپ که روش سنسور میل سوپاپ قرار داره هم تمیز شستشو میشه و هم در اون قسمت بسته میشه. بعد از اینکه کامل شستشو دادیم خشکش میکنیم و در واقع برای نصب میشه. برای شستشو این کورکن هم که اول باید سنسور میل سوپاپ رو در بیاریم، بازش میکنیم، سنسور رو در میاریم و بعد شستشو میدیم. بعد هم خود سنسور رو این قسمتش رو بهش تمیز میکنیم. خب بعد از اینکه این سه تا قطعه رو شستشو دادیم و خشک کردیم ما باید اولا واشر رو روی درب سوپاپ میذاریم، همچنین این سنسور میل سوپاپ روی کورکن سنسور. من نگاه کنید یه نکته که بگم، یه مقدار چسب واشر ساز
زیر واشر. دقت کنید زیر واشر خودش با آب بندی انجام بده. زیر واشر بزنید برای استحکام و واشر آب بندی بهتر و بگونه این روی هم قرار میدید که پیچ بسته بشه. پیچ رو روی جای خودش میبندیم. خب واشر جدید هم جا میذاریم روی در واقع درب سوپاپ. حواستون باشه واشر یورو پراید یورو 4 با یورو 2 فرق داره. بعد از اینکه این کار کردیم نیاز به هیچ چسبی نیست دوستان و اینو به راحتی میتونید ببندید. واشر جدید چسب نمیخواد. همچنین محل نشستن درب سوپاپ رو باید به صورت کامل تمیز کنید. خب بعد از تمیز کردن و واشر جدید انداختن روی درب سوپاپ اون رو سر جای خودش قرار میدیم. از مرکز به محورها بسته بشه پیچ ها. این کار کمک میکنه که فشار به صورت یک نواخت توزیع بشه. خب محل بستن کودکن هم باید حتما تمیز کنید. این واشرهایی که اینجا هست این اورنگی ها صفر شده و چسبیده. حتما یک مقدار چسب واشرساز در اطراف بزنید. بعد از اون کوئل رو سر جاش میذارم و پیچ ها رو اونو میبندم.